با سلام درود احترام خدمت هموطنان در جای جای دنیا و ایران، مردمی که باعث سرافرازی کشور هستند در هر جا هستند، اما اتفاقاتی که افتاد در این 40 سال و قبل از این 40 سال کارهایی بود که خارج از توان تصور ملت ایران بود و حتی خارج از تصور مردم دنیا بود، چون خلاصه انسان ها به یک چارچوب هایی، به یک اصولی، به یک قواعدی پایبندن. مثلا کتابی داره آقای باسنی پاریزی، یادی از بکنیم زنده یاد، به نام پیامبر دوزان. این در یک روستای زندگی به نام زیدآباد مارک استان کرمان، اونجا جای دوزها بود و اینم چون اینا رو نصیحتشون میکرد بهش میگفتن به خودش به خودش پیامبر دزدان، یعنی کاری میکنه که اینا کمتر دزدی کنن. ولی خب اونا هم دزدی در دزدی نمیکردن، رد بالا و بیشتر با باز اون دزدا میزدن، مثلا این عیاران و افسران. نمیخواد قصه بشه، فقط با همین قد بهت بگم که با گروه های مختلفی در دنیا مردم آشنا هستن، دزدهای مختلف، راهزنی، فیلم های کابوی رو میبینید، قطار طلا رو میزنن، ندونم حمله میکنن، بعضی جا هر کس یه جور دزدی میکنه، یه جور کار میکنه. من این تکرار میکنم این خاطره رو، بعد برمیگردم به دنبال قصه. 7-8-10 سالی از این شورش ننگین گذشته بود. دبی بودم با یه آقای انگلیسی بحث میکردم، صحبت میشد، تو باشگاه ایرانی هم بودیم اتفاقا. گفت ملت ایران ملت دزدی هستند. من هر کس بخواد به ملت ایران توهین بکنه، چون تاریخ رو خوندم، چون باشون خودم ایرانی هستم، زندگی کردم، در هر رده و چیزی باشه تعارف باش نمی کنم، محکم باش برخورد میکنم، چون وقتی به ملت ایران توهین میکنه منم جز ملت ایرانم، وقتی به ایران توهین میکنه منم جز ایرانم. گفتم به من نمیتونی بگی، من بیشتر دنیا رو گشتم، شما هم دوست هستید. شما گفت نه محمد، اینا رد نشو، من منظورم حاکمای شماست. گفت همه دنیا دزدن، هر کی بگه دزدیست دروغ گفته، هر کس یه جور دزدی میکنه، هر کس یه کاری میکنه. مثلا سوئیس که میگن دزد نیستن دروغ میگن. سوئیسی ها پول تو بانکاشون میذاری، به جای که سود بدن از سود هم میگیرن، باز با اون افراد دیگه مافیا کنار میان، آدرس شما حساب اینا رو میدن و اونها هم اینجور دزدی میکنن. فکر نکنی گفت همه دنیا از سوئیسی که میگن مهدی این حرفاست قصه است، همه دزدن، هر کس یه جور میدوزه. اما یه فرق عمده ای کشورهای دیگه با حکام کشور شما داره. گفتم چه فرقی داره؟ گفت ماها از همه دنیا میدوزیم تو کشور خودمون میبریم، شما از کشور خودتون میدوزید خارج از کشور میبرید. ببینید خیلی جالبه، دوز دوزده، اما روشش، منشش و نتیجهش خیلی جالبه. دیدم حرف درستی میزنه. از زمانی که ما یادمون میاد، از زمان محمد رینگو پسر منتظری که دوزی برد، دار دسته جبهه ملی و دار دسته ملی مذهبی ها و دار دسته چمران ها و اینها، از کشور دوزیدن بردن، راست میگن، تا موزه ملی داشتن خالی میکردن میبردن. خیلی جالبه. ببینید وقتی یه خانواده سالمی زندگی میکنه، هستند یه خانواده، هستند 5 نفر، 6 نفر، 7 نفر، آیا کسی از توی خونه خودش دزدی میکنه؟ خونه مال خودشه، باغچه خودش دزدی میکنه، باغچه مال خودشونه، تازه مراقبت میکنن دزدی هم نیاد، خونه خودشه، زندگی خودشونه، حالا بچه هستن ناخونک میزنن به یک کتلت مامانه، ولی دزدی نمیکنند، تو خونه رو حفظ میکنن برای زندگی خودشون، برای بقای خودشون. اون کسی که میاد از توی خونه دزدی میکنه اجنبیه، غریبه است، کسی است که از اهالی این خانواده نیست. تمام اون زوب در ولایتی ها، بسیجی ها، سپاهی ها، روحانیت بالا و پایینش فرق نمیکنه، نمیتونه اینو کتمان کنن که حکام کشور ما، سپاه، پاسداران، بسیج، همه دزدند. وزارت اطلاعات نبود، اونها آلودش کردن، وزارت رو آوردن تو بحث اقتصادی واردش کردن و اونها برای دزدی یاد گرفتن، رقابت یاد گرفتند.
اونا کارشون چیز دیگه بود. اما وقتی که اینا رو اومدن به مسائل مادی و مالی عادت دادن و رفتن توی فاز، اونا هم ناخواسته دوست شدن. دوزی فقط دیوار خونه مردم بارستن نیست. وقتی این دوزای اجنبی وارد کشور ما شدن، از عراق اومدن، یه ده از افغانستان اومدن، یه ده از جای دیگه اومدن، کار نداریم. اینها دوتا نتیجه داشت. من وقتی که بچه هم کوچیک بودم، براشون شاهنامه فردوسی رو میخوندم، بعضی وقتا به بعضی شعرها میرسیدم مکس میکردم که مثلا متوجه شدم بچه ها منتظر براشون بخونم، بیدم فردوسی موقع چی گفته به خصوص راجع به ایران و ایرانی و نژادهایی که ببینید دوستان، جنگ یکی از اثرات مخرب جنگ الان تو کشور ما بعد از چند صد سال نماد داره. وقتی کشور جنگ میکنه، کشور گشایی میکنه، هم سرباز استخدام میکنه، هم مزدور میگیره و هم اسیر میاره. اینها یعنی نابود کردن کشور به طور تدریجی. فردوسی تو اونجا خیلی قشنگ میگه، تو شعراش میگه که نژادی آید اندر پدید، میگه از این ترک و عرب و فلان نژادی پدید میاد که اصلا براشون ایران چیز نیست. و شعرش خیلی شعر قشنگ، بارها تو چیز گذاشتم، من تو کانال یا توی فیسبوک گذاشتم. اینا اصلا برای دشمن کار میکنن، خودشان دشمنی مملکت هستن، هرچند جیر و خورن، هرچند مزدور، هرچند اینجا زندگی میکنن، اما ناخواسته دشمنن، چون اینا اجنبی هستن، اینجا کشور خودشون نمیدونند. پس اون کسی که میاد، همه خواستم بگم تمام کسایی که در کشور هستن، در هر رده سنی و شغلی و موقعیتی هستن، متفق قولند که اینها دزدند. از روز اول آمدن توی کشور دزدیدن. همون روز اول شورش، محمد منتظری پسر همه آیت الله منتظری کشته شد، اصلا با اسلحه از بانک مرکزی دلار و پوند و فنا برداشتن و برد با پرواز برد برای لبنان و برای سوریه و برد برای قذافی. توجه کردید؟ همون اول کار، اصلا ساعت اول برای دزدی اومدن اینجا، با دزدی شروع کردن، چون اینجا به یک کشوری حمله کردن. آمدن ستون پنجمش اینجا بودن و آمدن گفتن آقای پدر تو اینجوری، اون اینجوری، چرا اینجوری میکنه، چرا اونجوری میکنه، و هزار تا از حرفا زدن. ببخشید من یه لحظه این مونیتور رو درست کنم، ببخشید. از این حرفا زدن تا اینکه ذهن خانواده نسبت به پدر خانواده بد بکنند. خب پدرم پدره، ستون خانواده است. اگه کسی بخواد دیوار رنگی کنه دعواش میکنه، کسی بخواد شیر آب رو زیاد بازه دعواش میکنه، باید کنترل بشه، اول زبان خوش بعد چرا اینجوری، چرا اینجوری، و حرفایی که برای خودشون بود گفتن و ذهن افراد خانواده رو نسبت پدر خانواده بد کرد. اونا میدونستن که پدر این یه چتر رو سر خانواده است و پدر ضامن امنیت خانواده است، تشرم میزنه، تشویقم میکنه. اما یه خانواده داریم 4-5 نفرن، یه خانواده داریم 30-34 میلیونند، یه خانواده آباد، سرحال، قبراق، درآمددار. خب اجانب دوزه هم بیکار نمیشینند، بگن یه کاری بکنیم پدر خانواده به هم بریزه بره، یا بکشیمش بعد ما میدونیم با اینها. که تبلیغاتشون اثر گذاشت و بافت ضعیف فرهنگی اون زمان تسلیم شد، من غیر مستقیم و مستقیم. بچه مردم هرگز فکر نمیکردم اون زمان وضع جوری هست، این کسی با لباس پیامبر میاد، اون که من سیدم، اونی که جانماز آب میکشه، اون که نماز شب بیخونه، اون که این کارها رو میکنه، دائم ذکر میگه، اینها فقیرن، ضعیفن، اصلا به فکر صرفت از روی حرفا نیستن. بانه که ثروت اندوزی با کار تولید با درآمد سالم فرق میکنه. آقا رشوه میدن، آقا رشوه میگیرن. عزیزان من، این قانون دنیاست، از بدو خلقت تا آخر. یک پرنده نر میخواد با یک پرنده مادرفی باشه، براش به یک سنگ خاص این رشوه میده، سنگ زیبا بهش میده، این رشوه نیست، این هدیه است. و انوشیروان یه روزی دید یکی از این مسئولین سابقش که وضعش به هم ریخته است، برای این 1000 سکه فرستاد. 3 روز بعد اومد تشکر کرد، گفت ولی قربان شما 1000 سکه فرستادید،
400 سکه دست من رسیده. گفت باز هم خوب رسیده، من خواستم 300 سکه برسه. گفت چطور؟ گفت توی جوب آب ول میکنی میره، تا جوب سیراب نشه آب رد نمیکنه. یه قاعده است در دنیا، در تمام دنیا هست. فکر نکنید، فکر نکنید در تمام کشورها، هر جا به یک سبک شیوه خاصی هست. زمان شاه میگفتن آقا مثلا تریلی ها در انحصار فلانه. بابا اون چه کار میکرد؟ مگر تریلی وارد میکرد؟ که اتفاق بازم خواهد افتاد، تو طرحی که نوشتیم هست، برانده کامیون ها که ایروز حساب هستن. تریلی وارد میکرد، کامیون وارد میکرد، ده چرخ وارد میکرد، بعد میداد به دست راننده. به دست راننده که میداد میگفت این ماشین اینقدر حقوقت، حقوقش هم در حد بالا، بیمه همه چی، بیمه خانوادهش، بیمه سالس، بیمه بدنه، همه چی، روز 8 سال چرا کار نکن، بارش هم تعمیم بود، 5 سال با این ماشین کار کن، حقوقت هم بگیر، بعد از 5 سال ماشین مال خودت. حالا این آدمی که این کار میکنه، این رانته، بهش گفتن تو توانایی داری برو انجام بده، و انجام هم دادن. یا چقندرقند مثلا مهلوی نامی بود و خیلی دیگه بودن. آقا این زمین ها رو میگرفت، زمین مال چیز بود، زمینش میگرفت باش قرارداد میبست، 30% 40% بستگی داشت، بعد براش خونه میساخت. خوب دقت کنید دوستان، اینا قصه نیست، اینا واقعیت های قبل از این شورش رنگینه. برای کسایی که صاحب زمین بود براش خونه سر زمین براش میساخت، برای بچه اینا سرویس مدرسه میذاشت که برای مدرسه بیان، اگه مدرسه هم خیلی دور مدرسه میساختن برای جمع بشه اینجا، 40-50 نفر جمع بشه یه جایی. خب درآمدم داشت، کار کرده، چغندر میکاره، کارخونه قند داره میزنه، کارخونه قند رو به روز میکنه، تولید میکنه. خب آیا این دزدیه؟ کاش که همه دزدی اینجوری باشه، یا همه چیز دیگه فرق نمیکنه. ما در اون زمان هر کس میخواست تولید بکنه کار انجام بده، چون توانایی انسان دو تا متفاوته، یکی توانایی اداره یک باغ 200 متری رو داره، یکی توانایی اداره باغ 200 هکتاری رو داره. نباید با هم مقایسه کنیم، کمونیستی فکر کنیم، سوسیالیستی فکر کنیم، همه رو بریم با یه چوب برونیم، نمیشه. جواب نداد در دنیا، دیدید بازم جواب نمیده. پس کار کردن، تلاش کردن. در این وسط قطعا یه دم ناراضی یه ناراحت هستن، ولی درصدش خیلی پایینه نسبت به 95%، 97%، 98%، خیلی پایینه. توی اون مباشرهای اونها هم افرادی بودن که یه خورده به قول معروف جست میگرفتن، دور بعد میشن کاسه از آشتاختر میشدن، بودن. در همه دنیا هم هست، هر کی بگه نیست دروغ گفته. اون کسی که بگه نیست خودش نیست، حرف مفت میزن. اینا هست، در همه جا هست. خب ما زمان شاه رو دیدیم، کجا بودیم؟ از سال 50 به کجا رسیدیم؟ در تولید، در صنعت، در کشاورزی، در دامداری، در سپاه بهداشت، در همه چی. بعد این کسی که بعد از این پدر آمد تو اینجا، گفت آقا ول کنید اینا رو، کی حوصله داره سپاه بهداشت، سپاه جمع کنید، آقا ول کنید، چون خودش نمیتونه، خودش توان نداره، خودش عرضه ولیاقت نداره. در نتیجه میاد در دسترنجه اون پدر استفاده میکنه، و بعد چون مطمئنه، این روز براش روشنه که اینجا هیچ وقت همیشه ماندگار نیست، چون یه دوست هیچ وقت ماندگار، خلاصه تقش در میاد، میدوزدید مردم ایران، همه رو نگه داشت، آمدن استخدام رسمی رو برداشت و آمدن هر کسی چی جورش انداختن، تابونی ها رو درست کردن، کوپن درست کردن، دلار اینقدر فروختن، این کار کرد که مردم ما گرسنه باشن، که به اینها به دست اینها نگاه کنن، با اینی که ما صاحب اونها هستیم، با اینی که اونها ما ولی نعمت اونها هستیم، اونها رعیت هستن، اونها باید بیان کار کنن واسه ملت، اون نوکر ملت هم. کارمند دولت یعنی نوکر دولت، نوکر ملت، باید با تمام توان کار کنند. کسی نمیتونه بگه که حکومت از بالا تا پایینش دزدی نکرده، هر کی بگه خودش میدونه یه حرف مفت داره میزنه. دزدی فقط تنها پول نیست، دزدی عمر هست، آبرو هست، جان هست، وقت هست، تحصیلات هست و الی آخر، از همه چیز ما دزدیدند.
از همه چیز ما زدند و یک قدم مثبت هم برنداشتند. لااقل نگفتن بیاییم مثلا یک ذره شو بدیم به اینها، نه نکردند. انواع و اقسام شیادی ها، کلاهبرداری ها و دزدی ها، از جمع کردن پول برای امامزاده خوب، برای جنگ، برای جبهه و برای فلسطینی مرور، تا هر چی که فکر کنید از مردم پول بکنن که مردم پول دارشن، تا مالیات های آنچانی خوم سکات و خیلی قصه های دیگه. یه عده هم البته تو اینها بودن که میرفتن این کارا رو میکرد، رانتاش هم میگرفتند. از تو خانواده دوزه حالا مردم کم کم هوشیار شدن، بیدار شدن، بابا اینها چی میگفتن، چی در اومدند، ما چی فکر میکردیم، چی شد. حالا مردم هوشیار شدن، بیدار شدن، همه ترفنداشون رو شد. قرض الحسنه ها دیگه پول نمیده، خوردن، بردن، دزدیدن، مؤسسات مالی همچین، و همه اینا دیگه روش براشون، همه برای ملت دیگه روش شده. حالا اگه ملت میگه آقا احتساب عمومی برای نجات خودش از دست این دزدها، حالا دزدایی که به جان همم افتادند، دزدایی که دارن شهر دیگه رو میزنن، چون همون قصه موش هاست، به جون هم افتادند. یکی از این آقای من گفت که اعتراض از کجا دست شما میرسه؟ اطلاعات درسته. گفتم بیشتر اطلاعات من از خود خانواده های آنهاست، از زنی که 30 سال تو خونه زحمتش کرده انداختش بیرون، رفته دختر جوان گرفته، از عروسی که تو خونه جون کنده زحمت کشیده انداختنش بیرون، از دامادی که تو خونه بوده و انداختنش بیرون، زنهای صیغه ایشون، پسرهای خودشون که جلو باباشون وایستادن دخترشون بیرون، دختراشون، نواهاشون. از دوستان اگه بهتون بگم چه عکس های، چه فیلم های و چه صحبت های برام میفرستن، شرم هم میاد، پخش که نمی کنم، اما میگم. مثلا آقای یونسی که یه زمانی وزیر اطلاعات کشور بوده، دختر و پسرهای این واسه شرم ایرانی هست، بخواد به اون دیورسه، شرم خود روحانیت بشه خودش، روحانیت شرم نداره، حیا نداره، هیچی نداره. ما آمدیم یک سری آدم هیچی ندار رو پروشون کردیم، خودش رو برتر دونستن و عطف. ولی الان مردم میگن فهمیدن، متوجه میشن. یه رهبرم دارن به نام شاه حضرت پهلوی، امیدشون و مادرشون شهبانو فرح پهلوی هستن، میدونن اینا هستن، یعنی پسر اون پدری که رفته هست، همسر اون پدری رفته هست. پس مردم یتیم نیستن، بی سرپرست نیستن، هستن و خیلی دیگه هستند که میخوان بیان و این دزدها، دزد جان و مال و ناموس ایرانی ها رو از این کشور بریزشون بیرون. دنیا هم به کمک اینا بده، چون دنیا وقتی تفسیر میکنه هر چی زور میزنه نمیتونه بفهمه که اینا چی جور انسانایی هستن، چون پایش رو نمیدونن. الان بین سپاه، روحانیت و بچه های اطلاعات شکاف شدید ایجاد شده، شدید. هم اطلاعات رو آلودش کردن، هم دوزشون کردن یه دست یادشون رو، حالا ازشون گرفتن، حالا هم میگن که شما باید مراقبت بکنی و خیلی حرفای دیگه. حالا اون دو نفر جون هم افتادن، باز بعضی ها متنج علی این یکی. یه زمانی هم از اطلاعات میترسیدن دیگه، وزارت اطلاعات، وزارت اطلاعات. الان وزارت اطلاعات در ضعیف‌ترین شرایط خوش قرار داره. ولی اونها بین دزدیایی کردن سرش دعوا دارن با هم. و این نعمت بزرگ و خبر خیلی خوب واسه ملت ایرانه. حالا ملت ایران دیگه اینا رو نمیخوان، همه جورشون رو شده واسه ملت. حالا پسر بزرگ خانواده رو میخوان، آقا بیا که ما اشتباه کردیم، رضا شاه روحت شاد، کشوری که شاه نداره حساب کتاب نداره. بعد مردم به اینجا رسیدند، ولی اینها چون جایی نداره، کدوم کشور میخوای راه بده اینا رو؟ این فلسطینی ها بیشرفن، این فلسطینی ها نمک به حروم هستند، بی صفتن. دوستان فلسطینی ها بعد از سرزمین خودشون فروختن به قیمت های گزا و در به در شدن، هر کشوری را راه داد، هر کشوری بدون استثنا، بعد از 6 ماه علیه اون کشور کودتا کردن. این خمینی، این خیلی های دیگه، این ذات این هاست، علیه اون کشور کودتا کردن. به تاریخ رو بخونید، تاریخ رو بخونید. اردن رفتن کردن، آمدن سوریه کردن، من رفتم سوریه، بعد لبنان رفتم، اونجا لبنان
بعد دیدم که اون مثلا سالی بود هنوز اسرائیل تو اونجا بودن، گفتم اوه اینا تو اینجا چیزاشون اینجا پاسخ میگه آقا ما اصلا از اینا مشکل نداریم، ما مشکل با فلسطینی هاست، خدا کنه از این کشور برن بیرون. واقعا همینه. حالا هم ما مشکلمون هیچ جا نیست، ما مشکلمون با آخوند جماعت، با روحانی جا، سپاه، سپاه دست پرورده این هاست. حالا سپاه رو اینا شیر شده، سپاه به اینها میگه که شماها مفت خورا باعث بدبختی ما شدید، شما چه قدم مثبتی کشور داشتید، شما چه کار کردید غیر از دزدی پولا رو بردن برای خرج کردن، با پول ملت ایران جای خود مطرح کردن، با آتش کشیدن ثروت کشور. امسال احمد نژاد بی‌شرف میره یک کشوری 112,000 نفری 200 میلیون دلار پول مملکت میبخشه. حالا 20 میلیون دلار فرق نمیکنه، چرا میکنی؟ توجیه نداره. خامنه‌ای هم که سگ میترسه از احمد نژاد، این سگ میترسه. سلام جناب بهجت که بارو گفتم که به خامنه‌ای گفتن تو احمد نژاد تو هستی، قفل خون گرفته به خاطر نبودن خودش، ولی همین که تموم شده است، نسختون پیچیده است، دست واسه ملت رو شده، همه جور رو شده تا بازی دلار رو دیدیم. پس تبعات جنگ این بود که در طول تاریخ یک سری افراد اجنبی تو کشور بیان. انگلیس چرا ویزه رد افتاده؟ همین برای سر انگلیس اومده. اروپا چرا نابود میشه؟ آفریقایی داره اونجا نابود میکنه، عرب داره اونجا نابود میکنه، این نژاد خودش از بین میره. یعنی به جرات میگم 50 60 دیگه 70 80 درصد نژاد اروپایی دیگه تموم شده است، جای گزی داره میشه. روم، ایتالیا دوستان یکی از 5 کشور بزرگ دنیا بود، الان به فقر و فلاکتی افتاده، به ذلتی افتاده، تصور شده مشکله، نمیتونه الان کوچکترین چیز اداره بکنه، بعد رو آوردن به مافیا، به هر کاری آوردن، تموم شده است. روم باستان یادتون میاد. پس میخوام اینو بهتون بگم که الان ما به جایی رسیدیم که این کسایی که آمدن گفتن بابای شما بده، مادر شما بده، اینجوری هستن، دیگه هناش پیش ملت رنگی نداره، هیچ گونه قدم واسه مملکت و کشور بر نداشتن، هر چقدر پول دادن بهره بانکی دادن بیشتر تورم رفت بالا، قاعده است، تولید خوابوندن، حیثیت ایران رو در دنیا بردن، پاسپورت ایران رو بردن به خاک رسوندن، زندان ها رو پر کردن، کلی مغزا فرار کردن، 10-12 میلیون پرونده قضایی درست کردن، ازدواج ها رو به حداقل ممکن رسوندن، طلاق ها رو به حداکثر ممکن رسوندن، دخترها رو فریب به حد اکثر ممکن رسوندن، اعتیاد به حد اکثر ممکن رسوندن، بیکاری رو به حد اکثر ممکن رسوندن، محیط زیست نابود کردن، منابع آب زیرزمینی کشور رو به باد فنا دادن رفت، دریاچه داره خشک میشه، دریای خزر اون کارش کردن. دیگه ملت اینا رو میدونه، اینه که دیگه جایگاه پایگاهی ندارن. اگه ملت میان آقا اعتصاب و اعتراض، ریشش خیلی عمیقه، برای همه اینها میگرد. حالا اگه تتمه بازاری ها میگرد نه نکنند، ولی در مقابل این اکثریت اونها هم خار و ذلیل هم. نیرو انتظامی هم میدونه که اینا چه جنایتی کردن، میان طرف ملت بدون برای ارتش هم سر جاش، خوشبختانه ارتش کمتر آلودگی رو داره تو فضای. پس دیگه فاتح اینا خونده است، دنیا هم نمیتونه تکون، چون دنیا از این متنفره. الان مونده که این اینا میخوان برن جایی، فقط آفریقا یه مقدار دارن میرن، دنیا دیگه بیا خب اینا چه موجوداتی هستن؟ خب بابا دزدی هم یه قاعده داره، مثلا اینکه اونایی که ماشین تو کار رو ماشین دزدی میکنن دوستان، یکی فقط قالپاقش رو میدزده، یکی فقط لاستیکاش رو میدزده، یکی باتری دزده، هر کدوم یه کاری میکنن، اما اینها جوری دزدی میکنند که اونها هم به درد قالپاق جوری میدزدن تا میشه به درد نمیخوره، باتری جوری میذاره سوراخ میشه همون اصلی میمونه به درد نمیخوره، هر چی رو میدزدن به گن میکشند. این قیمت دلار، الان بحث نفت، آقای میگن ما با پوند و روپیه و اینها بر جمع کنی کاسه گذتون، با بچه که حرف نمیزنید، با دستی کوراکی که نیستید، شما رو هواپیما میره خارج از کشور بنزین میخواد بزنه، دلار نمیخواد، با دلار بهش بدی، کشتی میخواد کرایه بدی، از تو روپیه قبول میکنه، از تو یوان قبول میکنه، نه باید تبدیل دلارش بکنی باز بری بدی، یعنی باز 10-15 درصد این وسط افت پول. وقت میاد حرف مفت میزنه، آقا ما دیگه با این کارت نمیدونید، دزدید، خائنید، بیشعورید، احمقید، نمیدونید و نمیخوایدم بدونید، آنکه نداند و نداند که نداند تا ابد و ده در جهر مرکب بماند. به خیلی خوبه ما میرم این کار میکنیم،
کی به کی دارید میگید؟ خب برید بکنید. کی بهتون میده؟ پول بهتون میده. گمون یوان بهت میده. چین یک یوان بهت میده. هند یک روپیه بهت میده. نمیدن. چون شما تحریم هستید. عملکرد شما اصلا شک به دنیا وارد کرده. شما یک دونه یوان از چین بگیرید. تو حسابتون بس همه رو. روسیه هم که رفت با عربستان کنار اومد، شما نفت که جلوش گرفت، شما هیچ ندارید، یک مقدار کمی فقط حق دارید نفت بفروشید بدید، نه بفروشید، پولش هم کرایش هم به دلار بدید، بیمش هم به دلار پرداخت کنید، تو کشور برود، از اون کشور هم خواست جنس بیاد باز همه حضر رو شما پرداخت بکنید، برای دارو و غذا و قطعالیکی هفون مسافه برید. من نمیدونم اینایی که واقعا توی سایت های دروغ ها رو می‌نویسن پیش وجدان خودشون شبا چی فکر میکنند. تو که به دوست کمک کنی از اون پستری، به ملت خودت خیانت، به خونه خودت خیانت میکنی. تو اصلا نشد که نامدن آدمی. ولی مردم بیدار شدند، خوشیار شدند. یک حکایت تعریف میکنه پیش سی دقیقه دو کلیپ 15 دقیقه بذارم براتون. میگه یک ملایی بود تو خیابون راه میرفت، یک کیسه گونه پشتش بود، قبلا دو سه بار گفتم بازم میخوام بگم برات مناسبت کلیپ. بعد تو خیابون میرفت و میگفت دعا درست کن، دعای مهر محبت به شرط کارت. یه زنی که با مادرش مشکل داشت، خواهرش مشکل داشت، صداش کرد، گفت چجوری به شرط کارت؟ گفت من دعا رو مینویسم، امتحان میکنم، جواب داد پولم میگیرم. سنگ تعجب کرد، رفت نشست اونجا و شروع کرد اسم مادرش پرسیدن، اسم خواهرش رو پرسیدن، شروع کرد نوشتن. وقتی که داشت مینوشت آخرش بود، گفت برای لیوان آب بیار. رفت یه لیوان آب تا بیاره و برد اینا و این دعای کرد توی آب در بود، چند دعای دیگه خوند و توی کاغذ، توی پارچه پیچید کاغذ بود و بعد این نخمش رد کرد. دست که تو کیسهش یک گربه در آورد. داره خوند گردن گربه. گفت قفس قریبه پایین. گفت درش باز کن. گفت آقا جون درش باز کنم این گربه قراری میخوره. گفت دعای میارم آقا، یعنی همین، یعنی این گربه کار بیم قراری نداشته باشه. زنه ترسید باز کرد، مرد خوش باز کرد، قراری من جرپای قراری گربه رد میشه، گربه نگاهش میکرد. زنه دیده عجب دعای معجزه‌گریه. خلاصه قراری که تو قفس و سر جاشو پولین داد رفت. زور شوهره اومد خونه، اومد خونه با گفت مرد معجزه. گفت چطور؟ گفت اینجوری شده، اینجوری. گفت قصه هم یا قصه هست این حکایت، جمع کن. گفت برد امتحان میکنه. بعد پسر بله بودو تو خیمه گربه بردی بیا. یه گربه زردن بود پیدا که برش بورد و سر دعای داخت گردن گربه و قرار رو برد پایین. خواست در قفص گفت باز کنه، گفت زن باز نکنی گربه میخوره. گفت دعای من رو با حبت تست میکنم برات. آقا باز که قرار اومد بیرون، گربه قنیر برداشت و با دعا رفت کنو زاره میره. زنه مون شد بهش خوره چون مرده بود عزیز من، من میدونم تو درست میگی، تو کار اون ملاه اون یک مشکلی تو اون هست، یک شگر توش هست. این دفعه که رد شد نگرش دار، من صدا کن. یک ماه بعد دوباره داشت رد میشد، دعا درست دعای مهم محبت. گفت بیا که دعات موثر شد، دو تا دعای دیگه میخوام. تا من اومد تو خونش از ملاه فرستاد تو مال شوهرش و شوهر اومد با یه چماق اینقدی. گفت ببین این 10 تومن یه یک کله قند، یا میگی شگرد چی بوده یا با این چوب له قناری منو برده برده. یه روزی چه بدی گیر کرده. گو حقیقتش اینه که وقتی زرده گفتم رو آبیار، من کیسه رو 10-20 دور دور سرم تونتون چرخوندم. گربه توش گیت شد. وقتی گربه رو گذاشتم زمین، دارد خان گردش تک و نمیست بگردم بگر زمین. حالا ملت از گیشی در اومدن. اون قتلهای شما، اون جنایتهای شما، اون زندانهای شما، اون شکنجهای شما، اون تیربارانهای شبی چند هزارتای شما، مردمش شوک وارد شد. دیگه حالا این نسل دهه 40 50 60 70 80 اینها دیگه این حرفا نیست. اینا هوشیارن، اون قبلی هم هوشیار شدن. شما هم هر روز برید به قهقرا رفتید، چه حرفی گفتن ندارید، نه پول دارید نه توان دارید، نه حرفی گفتن. هر چی میگی دروغ مشخصه، محرزه واسه ملت. دین اسلام که دیگه سپر شاه بود مشخص تش در اومد. ربا اولین چیزی در دین اسلام میگن که هر که ربا بخورد الی آخر، با مادر خودش در خونه خود رو خونه خود این کار کرده. هر که زنا بکند، اوه،
هر که دفری پدر مادرش به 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 هر سه کارش کردید، کاری کردی که صبح تا شب ملت شما رو نفرین کنم فوکتون بدن، اما تابوتون شکست، ماهیتتون رو شد، دیگه جایگاه پایگاهی تو کشور شما ندارید، تموم شده هستید، جایی هم به رفتن ندارید. و این که همین روز اینقدر ترس شما رو برش که خامنه‌ای میاد اونجا میگه که درش هم در میره چون دیگه عقلش کار نمیکنه، آن روز سه ماه دیگه شما رفتنی هستید و فلان و شطور در خواب داد پنبه دانه، یعنی درست تکات خودتونه، شما تموم شده هستید، ریزش نیروهاتون تو خودتون، مشکلات خودتون، مسائل خودتون و گندکاری شما در این منجرابی که درست کردید، در این باتاقی که درست کردید، همتون فرو میرید. یک سال زودتر برید به نفعتونه، حالا این مقدار با روسیه رو دواسی دارید برید اونجا لاغر، وگرنه من خدمت شما عرض میکنم که تیروی برق رو من میبینم تا جنازتونم متعفن نشه و نقاش از هم نمیذارم بیاد پایین، چون کینه بدی مردم از شما دارند، ساعت به ساعت هم مشخص تر میشه. اون نیرو که آمد بسیجی که اومد اونجا از تمام کشور شما جمع کرد، یعنی کسی نیومد، شاید 2000 3000 نفر اومدن، اون اتوبوسا، اون مسائل، اون هزینه ها دیگه، این اتوبوسا رو به زور شما آوردید، کسی دشمن شما هستند مشخص شد. خودتونم بهتر از من میدونید. بمونید تا ملت جون شما رو بگیرند، بمونید تا زیر دست و پای ملت لگد مال بشید که حقتونه، یعنی لگد تو دهنتون میزنن، دندونات یه روز تو حلقتون، هر چی خوردین باید پس بیارید، هر چی خوردین، یعنی اینقدر لگد به شما میزنن، شما با نمیکشن با گوله، اینقدر لگد بهتون میزنن لگد مالتون میکنن، چون این کمترین کاری است که شما میکنن. بازم خودتون دارید. دوستان عزیز تو کلیپ کرانی شد، من تا 15 دقیقه هم تقدیم میخوام کرد، ببینم مطلبی دارم اینجا. خب مطلب دوستان یادم افتاد که نوشتم اینجا، اما برای کلیپ بعد میشم. ایام به کام، روزگارتون خوش. همین هوشیاری و بیداری یعنی همه چی، همین چشم باز شدن، ذهن باز شدن یعنی همه چی دیگه، نمیتونم دیگه هیچ را هم تبلیغشون رنگ روی نداره، خودتون بهتر میدونم، خودشون میدونم، این دلشون جا توپ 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 میزنه، میترسن، لرزن، بیحال افتادن، آخر کار فکر نکردن، جیک جیک مسئولیشون بود، فکر زمستونشون نبود. خدا نگهدارتون.